سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما عزیزان دلم. پوریا هستم و خیلی خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان یک بار دیگه افتخار حضور رو دارم. امروز اومدم تا راجب تب و لرز و درمانهای خانگی و کلینیکالش صحبت بکنم باهاتون. قبل از اینکه بریم سراغ موضوع امروز، یادتون نره چنل رو حتما سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو روی حالت آل قرار بدید. اگر از ویدیو خوشتون اومد حتما اون رو لایک بکنید و من رو از نظرات ارزشمند خودتون در قسمت کامنت ها بی نصیب نگذارید. اما میریم سراغ تب و لرز. تب و لرز عارضه‌ایه که افراد حداقل برای یک بارم که شده تو طول زندگی خودشون تجربه کردن. غالبا نشانه سرماخوردگی و یا وجود عفونت در بدنه، اما خب در خیلی های این عارضه باعث وحشت میشه، علل خصوص در کودکان، چون میتونه مشکلات بسیار زیادی رو به وجود بیاره. و خب این سوال مطرح میشه که چرا تب غالبا با لرز همراهه و به این سوال قرار پاسخ بدیم و درمان ها و مسائل راجع به تب و لرز رو بیشتر برای شما عزیزان باز بکنیم. تب و لرز به خودی خود یک بیماری نیست و در واقع یک پاسخ از واکنش بدن نسبت به سیستم ایمنی که از خودش بروز میده، بالا رفتن دمای بدن و تب و لرز هستش که در واقع سیستم ایمنی شما وقتی با یک عامل خارجی مثل عفونت، ویروس و یا بیماری در حال جنگ هستش، برای از بین بردنش ناخودآگاه دمای طبیعی بدن شما رو بالا میبره و عارضه تب و لرز در شما به وجود میاد. مقصد اصلی این کلام این که خود تب و لرز بیماری نیست و در واقع نشانه وجود بیماری و یا عفونت در بدن شماست. خب اما دمای طبیعی بدن انسان در حدود 37 درجه سانتیگراده و بر اساس همین تب‌ها به دو دسته تب خفیف و تب شدید دسته‌بندی میشه. در تب خفیف وقتی دمای بدن شما بین 37.5 تا 37.9 درجه سانتیگراد هستش، اصطلاحاً شما به تب خفیف دچارید. اما در تب شدید دمای بدن از مرز 40 درجه عبور میکنه که میتونه سلامتی اشخاص رو به خطر بندازه و مرحله حادی از تب و لرز هستش که دیگه خیلی دمای بالایی هست، در واقع 40 به بالا که بعضیا تا 41 و 42 درجه هم میره تبشون. و اما در مورد لرز در واقع پاسخ طبیعی بدن به بالا رفتن دمای اون هستش. برخی فکر میکنند که خب قاعدتا تب وقتی دمای بدن رو بالا میبره باید احساس گرما در فرد به وجود بیاد، اما این نکته رو باید در نظر بگیرید که وقتی دمای طبیعی بدن شما بالا میره، شما در هوای اتاق که 25 درجه سانتیگراد هست به خودی خود احساس سرما میکنید، به خاطر اینکه دمای طبیعی بدنتون بالا رفته و بدن در حضور هوای خارجی احساس سرمای زیادی میکنه. هر چقدر هم تب بیشتر باشه این احساس سرما بیشتر میشه و خیلی طبیعی هستش که تب همواره با لرز همراه باشه. در واقع لرز پاسخ طبیعی بدن به بالا رفتن دمای اون هستش که من خدمتتون توضیح دادم که چرا. هیپوتالاموس بخشی از مغز هستش که وظیفه کنترل دمای بدن رو بر عهده داره و دمای بدن شما رو تنظیم میکنه. اینجاست که عارضه لرز به کمک هیپوتالاموس میاد تا بتونه دمای بدن رو جابجا بکنه و به نقاط بالاتری برسونه. و اما عوامل مؤثر در به وجود اومدن تب و لرز شامل بیماری هایی مثل آنفولانزا و ذاتوریه و کرونا، برخی از انواع واکسیناسیون، ابتلا به برخی از بیماری های التهابی، لخته شدن خون، آفتاب سوختگی شدید، مسمومیت غذایی و عوارض جانبی برخی از انواع آنتیبیوتیک هاست که میتونه باعث به وجود اومدن تب و لرز در شما بشه. اما علائم تب و لرز شامل تعریق، لرز طولانی مدت، سردرد، دردهای عضلانی، از دست دادن اشتها، کمبود آب بدن و ضعف عمومی بدن هستش. یعنی در واقع وقتی شما این علائم رو دارید
اینها ناشی از تب و لرزه. خود تب و لرز که خب با اندازه‌گیری دمای بدن به راحتی به شما اثبات میشه، اما خب این علائم چیزهایی هستش که تب و لرز باعث میشه اون رو داشته باشید. ضعف بدن، سردرد، دردهای عضلانی. قاعدتا کسی که تب شدیدتر باشه بیشتر به عارضه درد عضلانی و سردرد مبتلا میشه. تب در مواقعی میتونه باعث احساس گیجی، عدم تعادل در بدن و حتی توهم هم بشه که توهم در واقع در تب‌های شدید بیشتر به وجود میاد برای افراد و همچنین بیقراری و گریه شدید و مداوم در کودکان. اما روش‌های پیشگیری از تب و لرز در واقع پیشگیری از ابتلا به بیماری هست، چون همونجوری که گفتیم خود تب و لرز بیماری نیست. شستن مداوم دست‌ها قبل و بعد از خوردن غذا، آموزش شستشوی صحیح دست‌ها به کودکان، استفاده مداوم از اسپری‌ها و دستمال‌های مرطوب آنتی باکتریال و ضد عفونی کننده، اجتناب از دست زدن به دهان، بینی و چشم‌ها و از این طریق جلوگیری کردن از ورود ویروس به این مجاری، پوشاندن دهان و بینی به هنگام عطسه و سرفه، اجتناب از به اشتراک گذاری لوازم شخصی مثل حوله و مسواک و ظروف و حتی لیوان‌هایی که با اونها آب می نوشید. بهتره که برای شما علل خصوص در زمانی که به تب و لرز دچار میشید جدا باشه از افراد دیگه. و اما جدی گرفتن نشانه های بیماری در مراحل اولیه که باعث میشه در واقع هرچه زودتر بیماری رو درمان بکنید زودتر از شر تب و لرز هم خلاص بشید. اما در اینجا درمانهای معمول خانگی و درمانهای طب سنتی تب رو میخوام خدمتتون عرض بکنم که شاید براتون در یک سری از موارد جدید باشه و جالب. در مورد درمانهای معمول خانگی همونجوری که میدونید اولا باید از یک دماسنج طبی استفاده بکنید و مداوم دمای بدنتون رو اندازه بگیرید و از وجود تب در بدنتون و یا عدم وجود اون اطمینان حاصل بکنید. بیشتر بهتره که در رخت خواب بمونید و استراحت کنید. برای جبران مایعات از دست رفته به طور مداوم آب، چای و آب میوه‌های طبیعی بنوشید و از این طریق بدن خودتون رو هیدراته کنید. استفاده از شیاف‌های تببر برای تب و لرز بزرگسالان بدون مانع. همچنین استفاده از داروهای بدون نسخه مثل استامینوفن و ایبوپروفن برای درمان تب در بزرگسالان توصیه میشه، ولی از مصرف این داروها برای کودکان بدون نسخه حتما خودداری کنید. در واقع این داروها فقط برای بزرگسالان بدون نسخه هستش. تا جای ممکن باید بدن خودتون رو خنک نگه دارید و لباس و رو انداز خودتون رو کم بکنید. در واقع اگر هم لرز دارید باید تب و لرز خودتون رو از طریق دارو و یا شستن بدن اول بتونید کنترل بکنید که لرز نداشته باشید و بعد باید سعی بکنید که در واقع لباستون و رو اندازتون رو کم بکنید که دمای بدن بیش از حد بالا نره. پاشویه و کمپرس با آب ولرم حتما توصیه میشه، اما باید دقت بکنید که به این منظور از الکل و آب سرد استفاده نکنید، چرا که پایین اومدن ناگهانی دمای بدن میتونه مشکلات جدی رو برای سلامتی شما به وجود بیاره و خطرآفرین باشه. در صورت تداوم تب و پایین نیومدن اون باید حتما به یک پزشک و یک کلینیک مراجعه بکنید. نکته‌ای که اینجا باید بگم اینه که تمامی این مواردی که گفتم برای تب و لرز ناشی از کرونا هم صادقه. اما یک سری روش‌های جالبی داریم در طب سنتی که واقعا هم پذیرفته شده و کاربردی هستند، مثل استفاده مداوم از زنجبیل، ثابت نگه داشتن دمای منزلتون بین 18 تا 22 درجه سانتیگراد، خنک نگه داشتن بدن، خواب کافی و به موقع، مصرف میزان اندکی نمک قبل و بعد از غذا، حجامت، استفاده از نعنا و ترخون در اغلب غذاهاتون، استفاده مداوم از آب میوه‌های نظیر آب پرتقال و آب سیب، مصرف مداوم ترکیب
عرق نعنا، سیاهدانه، نمک و عسل که میتونه معجزه‌آسا باشه بسیار در این زمینه. در مورد درمان‌های با طب سنتی، ماساژ پا با پیاز رنده شده، دمنوش گل بنفشه، پونه و گل ختمی همراه با عسل، ماساژ پیشانی با چند قطره روغن بادام شیرین، مصرف ترکیب عسل و سیاهدانه، ترکیب 2 عدد هلوی رسیده با 1 قاشق غذاخوری عسل و 1.5 لیوان آب. اینها هم در واقع درمان‌های طب سنتی تب و لرز بودند که علیرغم تمام اینها اگر تب و لرزتون ادامه پیدا کرد حتما به پزشک مراجعه بکنید در اسرع وقت. امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید. با ارزش‌ترین دارایی هر فرد سلامتیش. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.